کسی هست یا نه؟ مثلا کی؟ جانم یعنی کسی در زندگیت هست یا نه؟ نه، یعنی بود، اما میتونم بگویم که ارزش من نفهمید و یکی از دلیلایی که به ایتالیا رفته بودم او بود. همراه کل دوستای ما هم قطع رابطه کردم. فقط احمد مانده دیگه. احمد؟ ها، احمد دوست دوری طفلیتم هست، مثل بیادرم هست. ها، همه تو فکر کنیم. اولا کمتر هست. تو هیچ عروسی نکدی؟ عروسی کردم و هم چند دفعه. راست میگی؟ همیشه کت یک نفر. آه بسری،